به قلبم مرهمی درد و درمانی، به جانم سایه امید و ایمانی، به چشمم جلوه پرنور یزدانی. پدر جان، معنی زیبای انسانی. ترانه بخشیده می شود از نام کل فرزندان راه دورتان، مخصوصاً شهرناز و فرزندانش سخی جان و جورابیک، فریزه، دودربیک و گلسره، مرادبیک، جانیبیک و فریده. بخشیده به روز مولودتان ای پدری عزیز و مهربان. پدر جان، امروز سنه است که حال و مداری برای تجلیل مولود خود ندارید. می دانم که امروزها برایتان خیلی سختند. می دانم که دارید در آن دل بزرگتان غصه ها رو می پرورید، ولی فرزندانتان نخواستند شما رو در این حال و روز ببینند. نخواستند این روزی نیکتان را نادیده بگیرند. اگرچه همه تان دارید سخت‌ترین لحظه ها را پشت سر می کنید، ولی فراموش نکنید که این 6 فرزند در تکیه و با قوه و زیر سایه شما زندگی دارند و زندگی را دوست می دارند. این 5 فرزند و نبیره و کلین راهدارتان برایتان خیلی غمگینند و متاسف از آنند که نتوانستند در این روز و در این لحظه ها کنارتان باشند. آنها با دیدن قلب خونچکان شما در آن ملک غریب خیلی نگران و ناراحتند و خواستند با سخنهای مهربان خود یکم هم باشد تسکین آن قلب پاک و بزرگتان بشود. پدر جان، پدر نکوی ما، پدر خوب ما، پدر بهترین ما. می دانیم که با رفتن مادرتان هنوزم شما خود را دوباره پیدا نکردید. می دانیم که برای یک انسان از دست دادن دنیا و ثروت خود یعنی مادر خیلی سخت است. ولی پدر جان، کاش می دانستید که ما فرزندانتان در این ملک غریب چقدر نگران سلامتی و قلب پرمهر شماییم. شما برای ما یک قوه اید. پس پرصبر باشید پدر جان، چون هستی شما زندگی ما است. شما در زندگی با مشکلی های خیلی زیاد امتحان شده اید پدر، و این هم یک امتحان دیگری از جانب خداوند و تقدیر بود، به خاطری که دوستتان می دارد و ما هم به اندازه دوستتان می داریم پدر. پدر جان، برایتان صبر می خواهیم و فراموش نکنید که ما 6 فرزند همیشه کنارتانیم. فقط شما صحتمند و سالم باشید، همین برایمون کفایه است. شما کل ثروت و دنیای مایید پدر. ما امروز هممون بزرگ شدیم
و اکنون درک کردیم که پدر بودن و پدری کردن کار آسان نیست. در حالی که شما با وجود سختی زندگی تمام خواهش های ما را برآورده می کردید. کاش می توانستیم پدر که همه این را برایتان برگردانیم. کاش توانسته باشیم که برایتان فرزند خوبی باشیم. آخر شما سزاوار به تمام خوشبختی هایت پدر جان. پس امروز اگرچه کنارتان نیستیم، ولی این روزی نیکه که خداوند شما را صحت و سلامت در کنار و احاطه ما باز به یک زینه نوی زندگی رسان، آن را نادیده گیریم. اگرچه نیستیم، ولی هوش و یادمان پیش شما است پدر جان. پس مولودتان مبارک، پدر نکوی ما. پدر جان، از خداوند برایتان سرور سلامتی، خوشبختی، قلب پاک از کل غصه ها را تمنا میکنیم. بگذار سایه‌تان سرمان جاویدانه باشد و امیدواریم که سال آیند ما از همه سنه را همه با هم سرجم و در احاطه هم جشن میگیریم. خداوند همیشه نگهبان شما باشد پدر. مولود و این روز نیکتان باد و مبارک. اگرچه شاعره نیست، ولی این شعر با محبت ایجاد کرده دخترتان شهرناز را بپذیرید پدر جان، زیرا او بی اندازه دوستتان می دارد. پدر جانم، ستون خاندانی، پدر جانم عزیز و مهربانی، پدر جانم دلت همسال شیر است. پدر جانم چو یک مرد دلیر است. من اکنون قدر کردم مهنت دست، بگویم آفرینت آفرینت. پدر جانم الهو زنده باشی، تو هستی مرد فاضل، زنده باشی. مولودت مبارک ای پدر.